Let's go for a walk. بیا با سیر و گشت میرویم. سلام علیکم دوستدارانی забономӯз. ممنون هستم که بار دیگر با شما در برنامه РɁЗВОЖА صحبت دارم و تصمیم گرفتیم که سر هر فرصت با شما واژه‌های серистеъмоли انگلیسی و افاده آنها در جمله را بررسی کنیم. واژه امروزه فعل to go رفتن میباشد. بیایید با فعل to go در زمانهای حاضره ساده، گذشته ساده و آینده ساده جمله میسازیم. بیایید رفتیم. زمان حاضره ساده Go and wash your hands. برو و دستانت را بشوی. What time does the last train go? کی آخرین قطار می رود یا که حرکت میکند. Let's go for a walk. بیا با سیر و گشت می رویم. باید گفت که فعل to go در زمان حاضره در شخص سیوم تنها به شکل goes استفاده می شود. She goes with me. او با من می رود. Nearly the entire products goes to the United States. قریب همه محصولات به ایالات متحده می رود. زمان گذشته ساده I went and spoke to the manager. من به نزد مدیر رفتم و با او صحبت نمودم. She first went to a rock concert when she was 15. او اولین بار به راک کنسرت در سن 15 سالگیش رفت. After lunch, all four of them went outside to play football. هر چوری آنها بعد نهاری به بیرون رفتند تا که فوتبال بازی کنند. Daddy went home to sleep. پدر به خانه رفت تا که خواب کند. زمان آینده I hope you will go with me to دوشنبه to see the National Museum. آرزو دارم که همراه من به دوشنبه رفته آثارخانه ملی را میبینی. We will go to the village in June to visit our relatives. ما ماه ایون به قشلاق به دیدن خویش و تبار میرویم. I will go with you if you want me to. اگر خواهی من همراهت میروم. I will go to the market to buy some meat. من با بازار میروم و کمی گوشت میخرم. خب دوستان، ویدیوی ما اینجا با آخر میرسد. خدا حافظ.